یه دونه پیش بگم باشه حالا ایراد نه حالا تست کنیم
بعضی وقت اون نقشه اینجوری میزنه از دانستانی که اول بیه رو خیابون روبرو به سمت شمال من خود برام یعنی هم کلاس سیدی و اینا رو تاچ زده است که مشتاق شده یه آره یکی هست سلام علیکم